سلام دوستان عزیز، امیدوارم که حالتون خوب باشه. به کانال بافتنی با مینا خوش اومدید. دوستان عزیز، این بار میخوام براتون این بافت رو توضیح بدم که شال سه گوش هستش و مدل بافت هم اسمش گره عشق هستش. ببینید دوستان، برای بافت این شال من از نخ آلیزه آنگورا گلد استفاده کردم که این نخها به این صورت هستش که 100 گرمش 550 متر هستش و ببینید اینجا نوشته 80% آکریلیک توی این نخها هست و 20%ش یونیون یعنی پشم. خب برای اینکه این بافت های سه گوش رو ببافیم، شال های سه گوش رو ببافیم، بهتر هستش که نخهای ما یه 20% اقلا درش پشم باشه که هم بافتمون رو سبک میکنه و هم که میتونیم مثلا یک مقدار هم گرما داشته باشه. این با این نخ اگه ببافید، این شالهای مثلا میشه که مجلسی هستش و میتونید استفاده بکنید. ببینید الان من با نخهای دیگه هم این رو بافتم. الان این نخش رو ببینید به این شکل در اومده. مدلمون خیلی سبک هستش، ببینید سبک و خیلی هم نرم هستش. یک نمونه دیگه که بافتم با این نخ هست، به این شکل در اومده. و یه نمونه دیگه که بافتم با نخ، ببینید این نخ آلیزه هستش، ولی این نخهای کتان هستش که اگه با نخ کتان هم ببافید زیبا میشه. به این صورت هستش که نخ دیگه خودتون میتونید انتخاب بکنید. دوستان، اگر از این بافت خوشتون اومد و خواستید که هر هفته با یه مدل لباس و یه مدل بافت آشنا بشید، با کانال من همراه باشید. اگر آماده هستید، بافت این شال سه گوش رو با هم شروع میکنیم. دوستان عزیز، برای این هفته میخوام این شال سه گوش رو براتون آموزش بدم که اسم بافتش هست گره عشق. ببینید این گره هایی که اینجا تشکیل شده، فکر کنم به خاطر اینه اسمش رو گذاشتن. این گره ها که به هم دیگه متصل میشه. ببینید بافت ما به این شکل هست دوستان. به این صورت هست این مدل که الان من از یه نخ دیگه استفاده میکنم. این رو به هر اندازه‌ای که دوست داشته باشید میتونید ببافید. خب فقط یه دورج اوله که من توضیح بدم، دیگه بقیهش تکرار هست و میتونید به هر اندازه‌ای که دوست داشته باشید این بافت رو ادامه بدید و ببافید. الان من با یک رنگ دیگه آموزش میدم. اول از همه یک گره میزنم، اینجا یک گره خفت میزنم. ببینید یک دونه دایره درست میکنم به این صورت و با استفاده از قلاب این نخ رو در میارم اینطوری و بعد سفتش میکنم. خب وقتی که گره رو زدم، یک دونه زنجیره میزنم، یک زنجیره میزنم. خب حالا بافتم رو از اینجا شروع میکنم. ببینم برای اینکه این قسمت ها رو ببافیم، اینا رو براتون الان توضیح میدم. خب ببینید ابتدا این دونه‌ای که داریم، این رو باید یکم بکشید. حالا این اندازش دلخواه هستش، من انقدر میکشم. خب این رو انقدر میکشم و بعد حواستون باشه این اندازه رو هی تغییرش ندید که بافتاتون منظم در بیاد. بعد 2 تا انگشتتون رو روی این بذارید که این اندازش تغییر نکنه و بعد یک بار این رو به این صورت در میارم. ببینید الان بافت من به این شکل در اومده و بعد قلاب رو داخل این سوراخی که به وجود اومده میکنم. ببینید این قسمت باید داخل بکنید. یه بار دیگه نشون بدم. این رو میکشید و بعد به این صورت یک دونه در میارید. الان بافت من به این شکل در اومده. ببینید به این شکل در اومده. بعد که به این شکل در اومد، از داخل این یک دونه پای کوتاه میزنیم. ببینید یک دونه پای کوتاه میزنم و این رو سفت نمی کنم، به همین صورت. الان اولین گره من تشکیل شد. باید 4 تا از اینا ببافیم برای ابتدای کار. خب دومی دوباره این رو میکشم به همون اندازه، یک بار دونه رو در میارم و بعد ببینید این قسمت یک دونه پای کوتاه میزنم.
این دومی. دوباره اینو میکشم به همون اندازه، یک دونه در میارم و بین این، ببینید این قسمت یه پای کوتاه میزنم. الان 3 تا گره داریم، 1 2 3. دوباره میکشم، دستتون رو اینجا بذارید که این اندازه تغییر نکنه و بعد یک پای کوتاه میزنم. خب الان ببینید 1 دونه، 2 تا، 3 تا، 4 تا گره داریم. 4 تا گره داریم. من اینو برش دارم. 4 تا گره که تشکیل شد، میام توی زنجیره اول که زده بودم این قسمت یک دونه پای کوتاه میزنم. ببینید اینجا یه دونه پای کوتاه اینجا میزنم به این صورت. الان ببینید به این صورت در اومده. الان یعنی این گل ما ببینید 1 2 3 4 تا از این، حالا اگه اینو مثلا برگ حساب بکنیم 4 تا از این برگا درست شده. خب وقتی که این قسمت رو ببینید، این نخیه که سر انداخته بودیم، این قسمت میشه پایین کار. برای اینکه اینو اشتباه نکنید یک دونه علامت گذار این قسمت بزنید که همیشه یادتون باشه که البته برای همین چند رج اول احتیاج هست. ببینید این قسمت باید پایین وایسه. دقیقاً اگه از روی این بخوام نشون بدم، ببینید الان ما این قسمت رو بافتیم. این قسمت رو بافتیم و اینجا پایین کار هست. خب پس این قسمت رو علامت بزنید که پایین کارتون مشخص بشه. خب اینم دونه من. بعد که این رو وصل کردید دوستان، ببینید این رو بچرخونید. این رو بچرخونید. اینم که نخ ابتدای کار هست. بعد اینجا الان باید 3 تا دوباره از همین گره ها بزنیم. اولین گره، دستم رو اینجا میذارم، این رو میکشم، این دومین گره و اینم سومین گره. خب 3 تا که زدیم، ببینید که باید پایین وایسه، درسته؟ این سمت هستیم یعنی. خب 3 تا گره که درست کردیم، میایم ببینید اولین گره‌ای که میبینیم اینجا، این رو یه پای کوتاه میزنیم یا یه گره میشه دیگه. ببینید یه پای کوتاه اینجا درست میکنیم. بعد دوباره الان ببینید رج بالا هستیم دیگه. الان دوباره 3 تا دیگه به این صورت باید گره درست بکنیم. این یک گره، این 2 تا گره، این 3 تا گره. خب پس 3 تا گره این سمت درست کردیم، اینجا وصل کردیم، 3 تا گره دیگه درست کردیم و بعد این رو اولین گره‌ای که میبینم میزنم به این صورت. خب الان من میخوام رج بالاتر بیام. یک دونه گره میزنم و رجم رو به پایان میرسونم و بعد یه گره که زدید برگردید، اولین گره‌ای که میبینید یه پای کوتاه بزنید. ببینید این بغل 3 گوش هست، این پایین، اینم کنار این 3 گوشه که با یک دونه‌ای به هم دیگه وصل میشه. خب حالا رجمون رو دوباره شروع میکنیم. این طرف رج و این طرف رج 3 تایی هست. 3 تا گره میزنم، 1 2 و 3.
الان ببینید 3 تا گره که زدید میایید دوباره تو اولی گره یه پای کوتاه میزنیم. خب یه پای کوتاه میزنیم. الان این قسمت رو توجه کنید، یک گل 4 پر شده. میبینید به این وسط دیگه ما کاری نداریم، اینجا هیچ زنجیره و پای کوتاهی اینجا زده نمیشه. ببینید قشنگ مشخص هستش، اگر بزنیم اشتباه در میاد. خب این وسط ها زنجیره ها گره هامون دوتایی هستش، همینطوری دوتایی زیاد میشه. ببینید الان من 2 تا میزنم، 2 تا گره درست میکنم، 1 2 2 تا درست میکنم. به این گره وسط کار ندارم، میام گره بالاتر، یعنی اینجا یک گره میزنم. ببین وسط دوتاییه و بعد 3 تایی الان دوباره میشه، کنار کار هست. 3 تا گره درست میکنم، 1 این 2 و این 3. خب 3 تا گره که درست کردم ببینید میام همین اولین گره که میبینم این رو وصل میکنم به این، یه پای کوتاه اینجا میزنم. اینجا انتهای کار هست، با یه پای کوتاه برمیگردم، یعنی با یه دونه گره یه گره میزنم، یه گره درست میکنم و بعد برمیگردم اولین گره‌ای که میبینم ببینید یه پای کوتاه میزنم. الان بافت ما ببینید به این شکل در اومده، اینجا پایین کار هست. ببینید به این صورت. خب الان دوباره اول کار هستیم، 3 تایی هستش. 3 تا گره درست میکنم، این یکی، این 2 تا و این 3 تا. 3 تا گره که درست کردم ببینید تو اولین گره‌ای که میبینم پای کوتاهم رو میزنم به این صورت. حالا دوباره وسط هستیم، وسط گفتم دوتایی هستش، 2 تا گره میزنم درست میکنم، 1 2 2 تا گره درست میکنم و بعد اینو دقت کنید این گره وسط رو ما کاری نداریم، به این صورت میام گره بالاترش رو یه پای کوتاه میزنم. دوباره هنوز وسط هستیم، میبینید باید دوتایی باشه. همینطور هی هر رج این دوتایی های وسط که اضافه میشه بافت 3 گوش ما بزرگتر میشه. خب یه دوتایی دیگه زدم به این گل وسط، گره وسط که 4 پر هست کاری ندارم، میام اینجا یه پای کوتاه میزنم به این صورت. خب یه پای کوتاه زدم. الان ببینید رج گوشه هستیم، باید 3 تایی بزنیم، 3 تا گره بزنیم. اینو یکم میکشم، یک گره، این دومین گره، این هم سومین گره و بعد به گره‌ای که میبینم یه پای کوتاه میزنم. خب الان رسیدم به انتهای 3 گوشم، با یه پای کوتاه کار رو تموم میکنم، با یه گره اینجا تکی کار رو تموم میکنم، برمیگردم. اولین گره‌ای که میبینم این قسمت یه پای کوتاه میزنم. ببینید الان بافت ما به این شکل در اومد، به این صورت. به این صورت در اومده. ببینید بعد ادامه بعد بدید دیگه این کار رو دوستان. دوباره وقتی که با یک دونه از این گره ها این رو وصل کردید به رج بعد رسیدید،
این قسمت و این قسمت ستایی هستش گره هامون. این رج رو هم براتون توضیح میدم. خب اولین گره رو میبافم، یک. دومی گره و سومین گره دوستان. خب 3 تا گره که زدیم، اولین گره که میبینیم وصل میکنیم پای کوتاه. خب الان قسمت وسط هستیم. قسمت وسط گره هامون دوتایی هست. گره های دوتایی میزنم، یعنی یک گره و این 2 تا گره. خب 2 تا گره که زدم، ببینید به این گل 4 برگی که وسط هست، به این گره وسط کار نداریم، میایم این گره رو استفاده میکنیم به این صورت و یه پای کوتاه میزنم. دوباره هنوز قسمت وسطیم، باید دوتایی باشه. 2 تا گره بزنیم، این یک و این 2 تا گره و بعد دوباره ببینید به این گره گل 4 برگ کاری نداریم، میایم توی این گره یه پای کوتاه میزنیم. هنوز قسمت وسط تموم نشده، دوباره یه دوتایی دیگه، یعنی یک 2 تا گره احتیاج داریم، 1 2. ببینید همینطوری دوتایی های وسط داره بزرگ میشه و شال ما پهن‌تر میشه. خب دوباره به این گره 4 برگ کاری نداریم وسط، میایم این گره یه پای کوتاه میزنیم. خب الان رسیدیم به گوشه کار. گوشه کار گفتیم ستایی هستش، 3 تا گره احتیاج داریم، 1 2 و 3. خب 3 تا گره که زدیم، ببینید اولین گره رو که میبینیم اینجاست دیگه، یه دونه پای کوتاه میزنیم و بعد الان دیگه تموم شد. باید برگردیم. چطور برمیگشتیم؟ با یه دونه گره. خب یه دونه بافتم و بعد برمیگردم تو اولین گره، این رو پای کوتاه رو میزنم. ببینید دوستان بافت ما به این شکل در اومد. همینطور باید این رو ادامه بدید. الان دوباره 3 تا باید گره داشته باشید، توی این بزنید. توی این قسمت هایی که گلای 4 برگ هست، این قسمت ها رو کاری نداریم. ببینید قسمت هایی که گل 4 برگ هست، ما با این گره ها کار داریم، این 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 و این گره. این رو باید به همین صورت دوستان تکرار بکنید تا به اندازه دلخواه در بیاد. دوستان ببینید الان یه نمونه دیگه‌ای که من بافتم به این اندازه هستش و با این نخ که اول ویدیو اسمش رو بهتون گفتم بافتم که نخهای رنگی هستش و آلیزه آنگورا گلد. ببینید الان ببینید این شال سه گوش ما چقدر پهن شده. تمام این قسمت هایی که وسط هستش گره های دوتایی زدم. ببینید یه مقدار براتون میبافم این قسمت رو. اینجا ابتدای رج هستش، یعنی دقیقا همین رو که تکرار بکنید این شال سه گوش شما پهن میشه. ببینید اینجا ابتدای رج هستش، باید 3 تا گره درست بکنیم. این یک گره، دو تا گره و 3 تا گره. خب 3 تا گره که درست کردیم، ببینید تو اولین گره‌ای که میبینیم ما یه دونه گره درست میکنیم به این صورت و بعد دیگه از این قسمت به بعد همش دوتایی هستش. باید گره هامون دوتایی باشه، یعنی یک گره میزنم اینجا درست میکنم، یک گره و اینم دومین گره.
و بعد دوباره توی این گره‌ای که این قسمت این گل 4 برگ هست نمیزنم، توی گره بالاترش این رو وصل میکنم به این صورت. دوباره ببینید الان همه اینا گره های دوتایی هستش. اینا رو گره های دوتایی رو میبافید تا برسید به این قسمت. این قسمت هم گره دوتاییتون رو میزنید. به این گوشه که رسیدید باید 3 تا گره داشته باشید. 3 تا گره که زدید میرسید به این گوشه، وصل میکنید و با یک گره برمیگردید و بعد دوباره بافتتون رو ادامه میدید و شالتون رو به هر اندازه‌ای که دوست داشته باشید میتونید ببافید. از این نخ‌ها هم میتونید استفاده بکنید که رنگی هستش. خب دوستان، بافت ما به انتها رسید. امیدوارم که از این بافت هم لذت ببرید و اگر خوشتون اومد عضو کانال من بشید و کانال رو سابسکرایب بکنید که ازتون ممنون میشم. با لایک و کامنت هم از کانال من حمایت بکنید. دوستان همه شما رو به خدا میسپارم. امیدوارم که شاد و سلامت باشید. خدا نگهدار.